بمباران و درگیری های یک شنبه شب در صنعا دست کم 8 کشته و 27 مجروح به جا گذاشت. خبرگزاری فرانسه گزارش کرده است که با وجود درگیری های مرگبار دو روز گذشته، خیابان های صنعا روز دوشنبه آرام بود. نیروهای امنیتی دولتی در یمن در روز یک شنبه دست کم 10 نفر از نیروهای نظامی جدا شده از ارتش را کشتند. گروهی از نظامیان به فرماندهی ژنرال علی محسن الاحمر که به مخالفان پیوستند میگویند نیروهای گارد ویژه جمهوری به رهبری پسر رئیس جمهوری یمن عامل اتفاقات دو روز گذشته بودند. خبرگزاری دولتی یمن اما نیروهای وفادار به مخالفان را متهم کرده که در روز یکشنبه تیراندازی را آغاز کردند. نیروهای نظامی جدا شده از ارتش در تظاهرات روزهای شنبه و یکشنبه معترضان در صنعا محافظت از آنها را به عهده داشتند. بر اساس نامه‌ای که جنبش جوانان یمن اوایل ماه جاری میلادی به سازمان ملل متحد نوشته است، بیش از 850 نفر در درگیری‌های 8 ماه اخیر کشته و بیش از 25000 نفر زخمی شدند.